خدام حرم حضرت سامن الحجج، همه فریاد بزنیم یا حسین، یا حسین، یا حسین. با دلی پر امید گفت حسین، رهبری رو سپید گفت حسین. شب جمعه شب زیارتی ارباب و آخرین شب حضور او در میان ما. یا حسین از لبش نمی افتاد، هر کجا که رسید گفت همه مشهد و رضا، همه زائران عاشقان، همه سوگواران ملت شریف ایران فریاد بزنن یا حسین. با شهیدان معاشرت میکرد، هم صدا با رشید گفت حسین. دست بیعت نداد با دشمن، در مصاف یزید گفت همه صحنه علی ابن موسی رضا. هر کجا صدای من رو میشنوید به نیابت از رهبر شهید و خانواده عزیزش بگید یا حسین، یا حسین. تسلای قلب همه مردمان آزادی خواه جهان فریاد بزن یا حسین. جبل الصبر بود الگویش، سخت همچون حدید گفت حسین. شانش بین روزه ها لرزید، دلش از غم تپید گفت حسین. مطمئنیم وقت جان دادن، مقتدای شهید گفت حسین. رهبرم گفت عمه سادات سوی مقتل دوید گفت به نیابت از آقا جانمون در حرم علی ابن موسی رضا که فرمود یا ابن شبیب ان کنت باکیا لشیء فابکل الحسین. فریاد بزنیم تسکین قلب‌های جریحه دارمان، برای آن که بدانند ما ملت امام حسینی، ما ملت شهادتیم. فریاد بزن یا حسین، یا حسین، یا زهرا، یا زهرا. همه صحن و آستان مقدس حضرت رضا، خیابان‌های منتهی به حرم فریاد بزنن حسین، حسین شعار ماست، شهادت افتخار ماست. حسین، حسین شعار ماست، شهادت افتخار ماست. و آخرین کلام برای عرض احترام به ساحت ولی الله الاعظم حضرت بقیت الله فریاد بزنیم آقا جان آجرک الله یا حجت ابن الحسن عجل علی ظهورک. یا حجت ابن الحسن تسلیت، تسلیت.
ईरानी शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई और उनके अहल खाना की नमाज जनाजा इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े के अहाते में अदा कर दी गई है। इमामत शहीद ईरानी लीडर के सबसे बड़े साहबजादे ने की है। अपने नाजरीन को बताएं, ये मनाजिर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं। ईरानी शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई और अहल खाना की नमाज जनाजा अदा कर दी गई।